بسم الله الرحمن الرحیم. ما که در این دنیا هستیم محصور زمان و مکان هست، یعنی حتما باید در یه جایی باشیم. تا وقتی در دنیا هستیم یعنی جسمی داریم، جسم محتاج به جاییست که باشه. همیشگی نیست، این یه خاصیت. یکی این که همیشگی نیست. از قدیم قاعده‌ای گفتن که هرچی به وجود آمدنیه یه روزی هم رفتنیه. اما جماد و نبات و حیوان هرچی چنده. پس وقتی در یه مکان هستیم در یک زمان هم هستیم. میگیم فلان کس از این تاریخ به دنیا اومد، زیست کرد تا این تاریخ. در این زمانها این شخص وجود داشت، یعنی محصور در مکان و زمان هست. به همین حساب ما در مکان دور و نزدیک قائلیم. میگیم قم به ما نزدیکه، اصفهان به ما دوره. همینجور در زمان میگیم همین فردا این کار میکنیم، یا میگیم یه هفته دیگه این کار میکنیم. زمان هم زمان و هم مکان. و همین طرف در عادات و رسوم ما وقتی میخوام به مسافری شیء عزیزی، امر عزیزی میاد، میریم به استقبالش. فرض کنید از مشهد میاد، ما از این ور میریم تا سمنان به استقبالش. این استقبال مکانی استقبال زمانی هم داره. یعنی ما مثلا مسافرمون عزیزمون قرار بوده است ساعت 10 صبح وارد بشه، ما رفتیم به استقبالش ساعت 7 صبح به دیدارش رفتیم. هم در مکان رفتیم به استقبالش و هم در زمان. اینا به هم چسبیده. عید نوروز هم یعنی شروع سال جدید. این هم به ما فرض کنید آخره در اسفند خبر دادن به ما که مثل مسافر که میاد خبر میدن که یه مسافر عزیزی داره میاد. چیه؟ عید نوروز. خب ما میریم به استقبالش. ولی این که میاد عید نوروز در مکان نمیاد، خودش آخر گفتیم هر جسمی، هر جانداری جسمی جامدی
در مکان است زمان. ولی اگه غیر از این باشه نه، عید نوروز یه زمانیه، در نه مکان داره نه زمان. خودش زمانه، مکان که نداره، خودش زمانه. بنابراین در زمانی نیست. ما حالا 3 روز آمدیم به استقبال عید نوروز. چون عید نوروز خودش زمانه، ما هم در زمان آمدیم به استقبالش. یعنی به جای این که روز شنبه ما اینجا بشینیم تو خونه عید نوروز بگیریم و اینا، اومدیم جلو مراسم رو 3 روز اومدیم در زمان. خودمون قدرت که نداریم که زمان به اختیار ما باشه، ولی جسممون مکان رو کشوندیم به این. حالا این 3 روز انجام شد، آمدیم به استقبال. مسافر ما وارد شد، یعنی همین عید نوروز. ما فروردین آمد. انشاءالله این مسافر همش اخبار خوش داشته باشه. ما البته هر چه میخوایم از خدا میخوایم، هر چه هم گله داشته باشیم بازم بس به خدا میگیم. اگر ما به نوروز که میاد خوشحالیم، ازش تقاضا میکنیم که جان ما بگو که دیگه از این نوروزهای گذشته که به ما دادیم، سالهایی که با نوروز گذشته شروع شد و این همه ناراحتی ها ما داشتیم، از خداوند بخواه دیگه مقدر نکن. به همین دلیل هم همین جور شده که در این مراسم ما جشن میگیریم. چرا؟ چون امیدواریم که خداوند این تقاضای ما رو قبول کنه و به این پیکی که فرستاده، یعنی نوروز، یه اختیار چیزی شفاعتی داشته باشه در این قدیمی که چون امیدواریم خداوند هم امید ما رو ناامید نمی کنه انشاءالله. در این داستان ها گفتن که وقتی خشکسالی شد، مثل مثلا چند وقت خشکسالی شد و بارون نمی اومد، و قدیم هم مردم بیشتر زندگیشون بسته به بارون بود. حالا نه این چیزهایی که بشر خودش درست کرده خیلی به بارون ارتباط نداره، ولی قدیم همه زندگی ها به بارون بسته بود. چند وقت بود بارون نیامده بود، میرفتن دعای بارون. حتی قدیم که می‌نویسن داستان را می‌نویسن یه رقابتی بود. امروز این آقا میرفت بارون بیابون، چون
من میگن خوبه که تو بیابونی باشه که سقف ما آسمون باشه، با تضرع و گریه و اینا. خداوند گاهی قبول میکرد، گاهی نمیکرد. ما نمیدونیم، قانون نداره، قانونی نفرستاده برا ما که طبق فقط یکی دو تا خبر داریم، یکی دو تا چیز داریم. خبر باید تضرع داشته و تضرع واقعی، نه این که به زور عشق بریزه بعد عشقهاشو جمع کنه که بعد از خدا حساب بخواه بیا اینقدر عشق ریختم. نه، اون چنان تضرعی بخواد که خودشو فراموش کنه با این تضرع. میگن کسی پرسیدن از یکی مغازش دم دروازه بود که مردم میرفتن و میمدن. حتی خب حضرت سعادت علیشاه هم قطعا مغازه‌ای داشت، چون تاجر بودن ایشون. مثلا یه عارفی دم دروازه بود میرم، هر روز یه دسته میرفتن به امروز دسته کیا، فردا در فلان دسته، پس فردا فلان دسته. این عارف نگاه میکرد و بعد میگفت با اون دیده‌ای که ما هم باید داشته باشیم انشاءالله، با اون دیده میدید که اینها برای چی میرن. ولی غالبا هر دسته میرفت میگفت فکر نمیکنم امروز بارون بیاد. دسته فردا میرفت بازم میفرمود فکر نمیکنم بارون بیاد. یه روزی دسته ای رفتن فرمود به نظرم بر خداست که امروز بارون بیاد. بر خداست یعنی نه این که من برای خدا تعیین تکلیف میکنم، یعنی بر حسب قواعدی خودش برای خودش آفریده و ماها اطلاع دادیم، اطلاع داریم، باید قاعدتا بارون بیاد. بارون هم آمد. ازش پرسیدن شما از چه گفتن اون دستجات چیز یا دیدم سر به هوا میرن دو نفری با هم صحبت میکنن میخندن میرن مثل اینکه دارن به مثلا یه تماشاخانه میرن یک چیزی میرن و میخندن. ولی این دسته که من گفتم نگاه کردم دیدم هر کدومشون سرها پایین، هیچ کدوم حواسشون جای دیگه نی، تمام دنیا رو هیچ میدونن، مثل اینکه نمیبینن به تنهایی. و بعضی ها حال گریه دارن و بیشترشون چتر همراه داشتن. اینجور استنباط کردم که اولا اینها در این لحظات خودشون رو فراموش کردن، در این لحظات فقط خدا رو می‌بینن. هو الذی یحیی و یمیت، اون خدایی که زنده میکنه می‌بینن، فقط به او فکر میکنن.
و از او میخوان چیزی. بعد هم اون چنان دل بستن به این خداوند و خور پدر روحانی، همونجوری که عیسی علیه السلام میفرماید پدر آسمانی، منظور خور پدر روحانی خودشون میدونن و از او چیزی میخوان که در خزانش همه چیزا در خزانش و چون یقین امید به او دارند و یقین دارند که امیدشون رو برمیاره، چتر هم راه آوردن. ما هم این دعایی که کردیم اظهار عجز و بندگی در مقابل خدا کردیم و اون چه خواستیم از او خواستیم، نه از غیر. از کسی خواستیم که اول مثل پدر ماست، ثانیاً همه خزاین همه نعمات در دست او. انشاءالله اون شرایط رو داشته باشیم، اون تضرع معنوی داشته باشیم که خداوند قبول بفرماید. خداوند خب گاهی البته خیلی داره در تواریخ یک قومی رو هلاک کرد، یه عده زیادی. فرعون آمد دنبال حضرت موسی رد شده بود از چیز. فرعون که آمد دریا به هم اومد، خود فرعون و تمام لشکریانش از بین رفتن. فقط فرعون جسدش رو خداوند گفت انداختیم کنار دریا روی زمین که دیگرون ببینن. یک قومی رو هلاک کرد. تو این قوم خیلی ها بودن خوب، شاید بعضی افرادی هم بودن جاهل یا چیز، برگرد امر خود خداوند. قبلا قوم نوح همینجور هلاک شد، یک قوم رو خدا هلاک کرد. پیغمبران و بزرگان هم خداوند وحی بهشون کرد، چیز کرد و میدونستن، خبرم داشتن. تا رسید به حضرت ابراهیم. حضرت ابراهیم خلیل الله بود، دوست خداوند بود. وقتی شنید که امر اللهی این فرشته ها آمدن که قوم لوط رو هلاک کنن، یعنی زمینشون رو بردارن سرنگون کنن که هیچ آثاری ازشون نماند، کما اینکه الان از قوم لوط آثاری ما نمیبینیم، تا کنون دیده نشده. از قوم نوح اخیراً میگن کشتیشون پیدا شد. ابراهیم متأثر شد که میدونید به خدا وقتی عرض کرد که آخر
مؤمنینی شاید باشند در این قوم، یه قوم رو یه سره هلاک میکنی. خداوند فرمود نه. اول گفت 100 مؤمن اگر باشند نجات شد. باز ابراهیم شونه زد گفت نه 50 نفر. گفت بالاخره خداوند گفت اگر 1 نفر از این قوم مؤمن باشد همه رو نجات میده. خدایا اون ایمانی که تو میخواد خودت بده به ما، نه تنها 1 نفر، به همه ما بده. که برای 1 نفر قومی رو نجات میده. جهادی این مصلحت الهی. حالا ما انشاءالله در این سالهایی که میاد بتوانیم با خدا رو راست باشیم. خداوند می‌فرماید که روز قیامت اینا که میان هیچ کس چیز نیست الا من اتى الله بقلب سلیم، جز اون کسی که با قلب سلیم میاد، یعنی قلبش از هر گونه نفاق دوره. نفاق از کفر بدتر. خداوند ما رو از وسوسه و شر نفاق خودمون حفظ کنیم و انشاءالله جمع ما رو از جمع منافق جمع ما رو از جمع منافق حفظ کنه. که امروز چون آمدیم به استقبال 3 روز، روز سوم باز تجدید تبریک میکنم. انشاءالله خداوند بر همه ما مبارک گرداند. اگر خداوند مبارک گرداند، اگر به ما اون چه ایمان اقتضا می کند مرحمت فرماید، هر روز روز عید است، ولی بنابر سنت حضرت زردوش و کفیر مورد عمل و تأیید بوده، امروز دیگه تشریفات عیدی تمام شده و استقبال آمدیم، عید هم رسید انشاءالله. سر به خرمان از آقایون تهرانی هم خارج بکنیم بذارن مسافرین تشریف بیارن. لعل اون چون ارغوان همچو گل هورا روان همچو ماهش روست